اگر ما شناخت داشته باشیم در مورد تفاوت‌ها اینقدر به هم گیر نمیدیم. مغز خانم‌ها مثل مداره، مثل مدار، همش به هم وصله. برای همین موضوعات مختلف رو خانم‌ها میتونن در آن واحد مدیریت بکنن. بعد خدا نکنه یک موضوع خانم ناراحت بکنه، بقیه کاراش به هم میریزه. حالا فکر کنید خانم از یک موضوع رنج میبره، مثلا چی؟ از این که چرا فلان روز شوهرم برای من کادو نگرفت. کی؟ روز زن، روز زن. متلاشیه ها، متلاشیه. غذا نمیتونه بخوره، خواب دیگه نداره، از همه مهمتر این که دیگه به مامانش هم زنگ نمیزنه، 2-3 روز هم هست دپرسه. از همه نگران کننده تر این که اصلا با آقا دیگه توجه نمیکنه، چون یک قسمت از زندگیش به هم ریخته. حالا آقا کادو بخره، آقا این مدار وصل میشه، خانم غذاش درست میشه، خوابش درست میشه، به مامانش هم زنگ میزنه، کلی حالش خوب میشه، چون همش به هم وصله. مرد اینطور نیست. مرد زندگیش فایل بندیه، فایل مربوط به خانومش، فایل مربوط به کارش، فایل مربوط به مامانش اینا، فایل مربوط به اصلا دوستاش، فایل مربوط به همین جوری تقسیم بندی شده. حالا به آقایون نکته بگم، آقا اگر با خانومت دعوات شد، اگر با خانومت حرفت شد، مدیونی بگیری بخوابی. تا وقتی از دل زن به در نیاوردی، تا وقتی که حالش خوب نکردی، نباید بخوابی.